سلام علیکم و رحمت الله. من بنده از تاجیکستان هستم. میخواهم درباره قانونهای تاجیکستان سخن بگویم و این قانون شکنی های امام علی رحمانوف چند سخن بگویم. چرا مواد مخدر فروش ها و ساختارها که 5 ساختار است به آنها هر ماه معاش میدهند که اونها چندین کسها را از دنیا میبرند، به اونها چیزی گفته نمی شود. چندین کسهای در جمهوری تاجیکستان ناحیه یاوان هستند که قتل چند کس را کردند و اونها نکم از 15-20 سال حق محکوم از آزادی داشتند